امشب در 24 واکنش رهبر جمهوری اسلامی به تهدید ترامپ درباره بمباران ایران در صورت عدم توافق. احتمال زیاد نمیدیم که از بیرون شرارتی انجام بگیره، اما اگر شرارتی انجام بگیره. علی خامنه‌ای گفته احتمال نمیده از بیرون حمله‌ای بشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در سخنرانی بعد از اقامه نماز عید فطر در مصلی تهران گفته احتمال حمله نظامی خارجی به ایران رو زیاد نمیدونه. او در این سخنرانی روز دوشنبه 11 فروردین خودش همچنین هشدار داده هر گونه به گفته او شرارت با پاسخ محکم مواجه میشه. همه بدانند مواضع ما همون مواضعی است که بود. دشمنی آمریکا و رژیم صهیونیستی هم همونی است که بود. تهدید میکنن که شرارت خواهند کرد. البته اگر شرارتی انجام بگیره ما خیلی اطمینان نداریم، احتمال زیاد نمیدیم که از بیرون شرارتی انجام بگیره، اما اگر شرارتی انجام بگیره قطعاً ضربه متقابل محکم خواهند خورد. اظهارات خامنه‌ای یک روز بعد از اونه که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفت در صورت عدم توافق ایران بر سر برنامه هسته این کشور بمباران خواهد شد. آقای ترامپ در این مصاحبه هشدار داده بمباران ایران به گونه‌ای خواهد بود که شبیه اون رو این کشور هرگز به خودش ندیده. در همین حال عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم با رد مذاکره مستقیم در این شرایط گفته نامه جمهوری اسلامی به دولت ترامپ به مقصد رسیده. اونجایی که ما خبردار شدیم از دوستانمون در عمان نامه به مقصد خودش رسیده و ملاحظه هم شده. امیدوار هستیم که آنچه که خیر و صلاح این کشور هست خداوند به حق این روز سعید مقدر بده. و واسه بعضیا سوال چرا مذاکره غیر مستقیم، چرا مستقیم نه؟ به دلیل اون تهدیداتی که داره صورت میگیره و این در حقیقت به نوعی پاسخ به قلدری آمریکا هست که ما در شرایط قلدر معابانه مذاکره نمی‌کنیم. از موضع برابر همیشه آماده مذاکره بودیم و الان هم هستیم. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، به گمانم الان سوال میلیون دلاری اینه که یک، در نامه‌ای که بین تهران و واشنگتن رد و بدل شده دو طرف چه به هم دیگه گفتن و دو، اینکه آیا آمریکایی‌ها به مذاکره غیر مستقیم رضایت خواهند داد یا نه؟ فرد نامه‌ای که از سمت جمهوری اسلامی به ایالات متحده فرستاده شده جزئیاتش روشن نیست. برخی مثل آقای شمخانی میگن که نامه خویشتن‌دارانه بوده، برخی دیگه میگن که نامه تهدیدآمیز بوده. ما جزئیاتش رو نمیدونیم و اینکه مذاکره غیر مستقیم آیا عملی باشه از سمت ایالات متحده قابل قبول باشه یا نه هم روشن نیست، به این خاطر که بیش از این که حالا بحث مستقیم یا غیر مستقیم برای ایالات متحده مسئله باشه، مسئله اینه که اون اهدافی که نقطه گذاری شده از سمت دولت ایالات متحده اونها بخواد عملی بشه، ایالات متحده به اون اهدافش برسه، حالا چه از طریق مذاکره غیر مستقیم یا مستقیم. از سمت جمهوری اسلامی این بحث غیر مستقیم بسیار داره تکرار میشه. آقای پزشکیان هم روز گذشته تاکید کرده بود که ما میتونیم مذاکره غیر مستقیم انجام بدیم. همگی در مذاکره مستقیم رو فردا دارن میبندن، یعنی از هر طرف از مقام‌های جمهوری اسلامی نگاه بکنیم این امکان رو دارن رد میکنن، امکان مذاکره غیر مستقیم رو باز گذاشتن. گزارش هایی هم منتشر شده، پیشتر کانال 11 اسرائیل منتشر کرده بود، اسرائیل هیوم هم من امروز دیدم که منتشر کرده، میگن که همین الان هم جمهوری اسلامی و ایالات متحده دارند با هم غیر مستقیم از طریق عمان و یک کشور دیگر خلیج فارس صحبت میکنن. شاید منظورشون کشور امارات باشه. میدونیم امارات امین ایالات متحده است، عمان امین جمهوری اسلامی. اسرائیل هیوم میگه که این مذاکرات در حال حاضر وجود داره. جزئیاتش یا اینکه آیا واقعا این خبرها درسته یا نه از سمت ایالات متحده تایید رسمی نشده. در عین اینکه این خبرها داره منتشر میشه ما حرف آقای ترامپ رو داریم که میگن بیان مذاکره بکنند. پس در نتیجه یک مقدار اعتبار اون خبرها هم زیر سوال هست. الان وضعیتی هست که اونهایی که میدونند حرف نمیزنند و اونهایی که حرف میزنند کمتر میدونند. در واقع یک آشفتگی خبری هم اینجا وجود داره. ولی اگر که مذاکره غیر مستقیم در جریان
باشه، اونطور که اسرائیل هیوم میگه اینها به دنبال اینند که یک چارچوبی برای مذاکرات پیدا بکنن. اسرائیل هیوم باز به نقل از اون دو منبع خاورمیانه‌ای خودش داره میگه که 2 ماه پیش پزشکیان مایل بود که بنشینند با آمریکایی‌ها صحبت بکنند، علی خامنه‌ای اجازه نداد، به این خاطر که علی خامنه‌ای در دولت دونالد ترامپ داره یک شکافی رو میبینه که فکر میکنه از اون شکاف میتونه سوء استفاده بکنه برای خریدن وقت بیشتر، برای وقت تلف کردن با همین حرفا که حالا مذاکره غیر مستقیم بکنیم، ببینیم چارچوب مذاکرات چه خواهد شد. اون شکاف هم بر اساس اون چیزی که اسرائیل هیوم میگه مسئله ویتکاف، آقای استیو ویتکاف نماینده آقای ترامپ در خاورمیانه که در جریان مصاحبه اخیر خودش هم گفته بود که دونالد ترامپ دنبال یک سیستم راستی آزمایی برای مسئله هسته‌ای است، به این معنا که شاید ایالات متحده به جد دنبال این نباشه که به کل برنامه هسته ایران کنار بره. از این منظر میگن که علی خامنه‌ای فکر میکنه تا یه حدودی میتونه اینها رو سر بدونه. اما بیایم همین الان رو نگاه بکنیم. خانم تامی بروس سخنگوی وزارت خارجه پشت سر من در اتاق داره صحبت میکنه. چند دقیقه پیش 3 هدف بسیار روشن رو عنوان کرد. این حرف زدن ها برای ما مهمه، جزئیاتش مهمه، به خاطر همین آشفتگی خبری. گفت جمهوری اسلامی باید برنامه هسته‌ای خودش رو کامل تمام بکنه. برنامه موشک‌های بالیستیکش باید محدود بشه، حمایت‌هاش از گروه‌های شبه نظامی در منطقه هم متوقف بشه. اگر صحبت خانم تامی بروس رو بخوایم حجت قرار بدیم، پایان غنیسازی و از سمت جمهوری اسلامی یک از خواسته‌های جدی ایالات متحده است. از سمت جمهوری اسلامی رتوریک داره همینطور پرتنش‌تر میشه. صحبت علی خامنه‌ای رو خودت بهش اشاره کردی که میگه ما جواب میدیم. تلگراف میگه که مقام‌های نظامی دارند به خامنه‌ای فشار میارند که دیوگو گارسیا رو بزنه. ایران موشکی نداره که به دیوگو گارسیا برسه. در تلگراف جملات عجیبی هست، میگه که گفتند که همینطور یک موشکی رو پرتاب کنیم در آب بیفته که این یک نشانه‌ای باشه، یک پیامی به دولت ترامپ بفرسته. این خبرها هم داره منتشر میشه و فضای پرتنشی هست. فرداد آقای حاجی زاده رو هم اشاره بکنم، پرس تیوی دیدم که نقل قولی ازش منتشر کرده، میگه آمریکا 10 پایگاه نظامی در منطقه داره، 50,000 سرباز داره. این سربازا نشستن در خانه شیشه‌ای، کسی که تو خانه شیشه‌ای نشسته نباید به کس دیگه سنگ پرتاب بکنه. این رتوریک حریف طلب جمهوری اسلامی همین روزها همینطور داره بیشتر میشه. ممنونم از تو خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. ابراهیم روشندل دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی و مسائل استراتژیک از واشنگتن دی سی و شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کلگری کانادا با ماست. آقای روشندل، چه هست به نظرتون اطمینان خاطر خامنه‌ای که اینطور میگه که گمان نمی‌کنه که حمله از سمت خارج صورت بگیره؟ بله، خیلی ممنونم. عرض سلام و درود دارم خدمت شما. با توجه به نکاتی که مطرح شد، من لازم میدونم 2 تا نکته مهم رو عرض بکنم. مفهوم مذاکره مستقیم و غیر مستقیم در رسانه ها به یک شکل مشخصی مطرح میشه که طبیعتاً مخاطبین شاید خیلی منظور 2 طرف از یعنی جمهوری اسلامی و آمریکا رو نمیتونن متوجه بشن که چه محتواهایی داره. هر کدوم از اینها یک مختصات و مشخصاتی داره. اون چیزی که آمریکا اصرار میکنه برای مذاکرات مستقیم در واقع وضعیتی هست که جمهوری اسلامی رو نمیذاره که ورود داشته باشه به اون عرصه. دلیلش هم اینه که جمهوری اسلامی میخواد بحث مذاکره غیر مستقیم رو با شروع مطالبه اولش که همون توقف تحریم ها هست از نظر جمهوری اسلامی مبنایی قرار بده برای گرفتن امتیازات دیگر که میتونه چارچوبی داشته باشه، مثل عدم دخالت آمریکا در مسائل منطقه، مهار اسرائیل یا عدم ورود به توانمندی های توسعه موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی و سایر موارد. ولی اون چیزی که خامنه‌ای از اون وحشت داره در نظر ایشون مفهوم مذاکره مستقیم یعنی قرار گرفتن در مسیر یک دیالوگ یک طرفه که اولین نقطه آن ارائه تضمین از طرف آمریکا برای عدم حمله به جمهوری اسلامی هست. مراحل بعدی اون در واقع بازرسی‌های سرزده از اماکن هسته‌ای، توقف فعالیت‌های هسته‌ای، تن دادن به بازرسی‌های در واقع لحظه‌ای از مراکز نظامی جمهوری اسلامی و خیلی از مواردی که شاید میتونه یک بخشش مربوط بشه به وضعیتی که برای 8 شعبه اتفاق افتاد، یعنی انحلال سپاه در داخل حاکمیت جمهوری اسلامی و حتی محدود کردن قدرت خامنه‌ای که یک وضعیت دیگه‌ای رو برای ایشون
متصور بکنه. به خاطر همین هست خامنه‌ای وحشت داره که اصلا وارد مذاکره مستقیم نشه. این چیزی هستش که من در نگاه دو طرف متوجه شدم و این رو ابتدا باید عرض کنم. نکته بعدی اینه که خامنه‌ای با ایجاد یک جابجایی در بدنه دولتش، بدنه حاکمیتش، یعنی خارج کردن آقای ظریف، محمد جواد ظریف از دولت و وارد کردنش در بدنه حکومت، تلاش میکنن که یک نوع معماری صحیحی رو در مذاکرات غیر مستقیم که به زعم خودشون نتیجه بخش خواهد بود و اون مطالبه توقف تحریم ها رو دنبال بکنن، از الان دارن برنامه‌ریزی میکنن. ولی خب سیاست‌های هژمونی طلب سپاه و تهدید افزایی باید به شکل در واقع موضع سیاسی خفیف باید مطرح بشه، چرا که آمریکا اگر در نظر بگیریم که وضعیت جنگی بین دو کشور حاکم هست یا نه، من باید این عرض کنم که این جنگ از قبل شروع شده با حمله آمریکا به نیابتی ها. بنابراین دو بخش دیگرش که مربوط میشه به بحث هسته‌ای و همچنین توانمندی های موشکی جمهوری اسلامی یا مهار سپاه، در اون مرحله ما فعلا معطل هستیم که ببینیم اون ددلاین یا اون زمانی که ترامپ تعیین کرده آیا جواب خواهد داد یا نه. پس بنابراین جمهوری اسلامی برای یک مدتی روی مذاکره غیر مستقیم مانور خواهد داد، ولی اون چیزی که من میتونم متوجه بشم یک خوشبینی بسیار مضاعفی در اطرافیان آقای خامنه‌ای هست، به ویژه تیم ظریف، که مجدداً بخوان یک طراحی مشخصی از مذاکرات رو دنبال بکنن. ولی من تصورم اینه که دولت ایالات متحده آمریکا با اون نکاتی که خبرنگار شما هم اشاره کرد، روی فاکتورهای مشخصی دارن حرکت میکنن که جمهوری اسلامی باید این شرایط رو قبول کنه و وارد مذاکرات مستقیم بشه. آقای شهید ثالث، آقای ترامپ بدون رو در وایستی میگه اگر مذاکره به نتیجه‌ای نرسه بمباران شدیدی ایران رو خواهد کرد. آقای خامنه‌ای میگه که بعید میدونه چنین اتفاقی رخ بده. در مورد خود مذاکرات هم که هنوز در حالی از ابهام که آیا اصلا به نتیجه خواهد رسید یا حتی اگر بخواد غیر مستقیم اونطوری که ایران به دنبالش هست شروع بشه، یا چیزی هستش که آمریکایی‌ها بپذیرن یا نه. با فرض اینکه مذاکرات یا صورت نگیره یا به نتیجه نرسه، آیا تحلیل خامنه‌ای که احتمال حمله آمریکایی‌ها ضعیف هست به نظرتون ساده لوحی است یا یک تحلیل واقع گرایانه از سمت او؟ ببینید، توجه داشته باشین آقای خامنه‌ای وقتی که صحبت میکنه خیلی فاکتورها و پارامترها رو باید به خصوص از نظر سیاست داخلی و پایگاه اجتماعی سیاسی که داره باید اینا رو در نظر بگیره. اما یه چیزی که مشخص هستش آقای فرحزاد این هست که آقای خامنه‌ای از سیاست نه مذاکره میکنیم نه جنگ میشود که از سال 2018 که ترامپ از برجام خارج شد تا سال 2020 که انتخابات شد ادامه داشت که نه مذاکره میکنیم و نه جنگ میشود. فعلا رسیده هم مذاکره میکنیم هم احتمال دارد که جنگ بشود. این داستان اینه. حالا به قول علی مطهری میگه وقتی که شما میخواید مذاکره بکنین و زیر بار مذاکره رفتین با قاتل سلیمانی، من حرف آقای مطهری دارم، چه فرقی داره که مذاکره مستقیم بکنه یا مذاکره غیر مستقیم بکنه؟ بقیه‌اش دیگه توجیه هستش. به نظر من آقای خامنه‌ای روی دو مسئله یک مرتبه یه عقب نشینی اینطوری کرده. حالا اون سوال شما که میگین آیا واقعی هستش برداشتش یا نه، به نظر من دو تا پارامتر هستش آقای خامنه‌ای رو مجبور کرده به عقب نشینی. یکی واقعا تهدیدات ترامپ است. به هر صورت این تهدیدات رو ندیده نمیشه گرفت. به کلی بی سابقه بوده که هیچ رئیس جمهوری به جمهوری اسلامی نگفته یا این یا بمبارانتون میکنم، همچین چیز سابقه نداشته. بالاخره باید روی این مسئله حساب بکنه و روی این تهدید به اصطلاح تصمیم گیری بکنه. یکی دیگه مسئله داخلی هست که همونجور که توی صحبت‌های شما هم بود، داخل ایران وضعیت اقتصادی بسیار خرابه. یک تحولی که اتفاق افتاده، سد روانی دلار 100,000 تومان شکسته شده و این نشون میده که اوضاع به سمتی داره میره که مجبور شده آقای خامنه‌ای تو همین سخنرانی برگرده بگه شرارت‌های ممکنه در داخل بشه، فتنه بشه که مردم جواب خواهند داد، یعنی که ما سرکوب خواهیم کرد. این دو مسئله، یعنی یکی مسئله احتمال انفجار اعتراضات داخلی به اضافه تهدیدات ترامپ باعث شده که آقای خامنه‌ای همچین موضعی بگیره. آیا اگر مذاکرات شروع بشه اینا به توافق خواهند رسید؟
که من اگر فرصت بود راجع به این هم بعداً بحث میکنم. آقای روشندل، الان بحث دیگو گارسیا چندین باره که مطرح شده، به خصوص به خاطر تبادلات نظامی که در این جزیره داره صورت میگیره، جزیره که متعلق به بریتانیا هست، هم پایگاه‌های نظامی آمریکا اونجا حضور داره، هرچند که قرار هستش که اون رو دوباره پس بدن به جزیره موریس. چقدر فکر میکنید این تهدیداتی که جمهوری اسلامی الان داره مطرح میکنه که بیایم دیگو گارسیا رو هدف قرار بدیم فقط جنگ لفظی است یا از اون کارهایی هستش که ممکنه جمهوری اسلامی بکنه؟ هرچند میدونیم که فاصلش چیزی نزدیک 4500-5000 کیلومتر از نزدیکترین نقطه از ایران هست و برخلاف اسرائیل در تیررس دست کم موشکایی که ما میشناسیم نیستن در این لحظه. بله، ببینید اون چیزی که در رابطه با تهدید نظامی علیه جزیره دیگو گارسیا مطرحه از سال 2006-2007 که من در بخش بوتن سیاسی وزارت خارجه بودم از همون موقع مطرح بود. نکته که شما به خوبی اشاره کردید، بله فاصله بسیار زیادی هست، نزدیک تقریبا 3000 مایل هست که به همون مختصاتی که شما اشاره کردید به کیلومتر. جمهوری اسلامی یه چنین توانمندی رو نداره، هرچند که آقای عبدالمالک حوثی هم دیروز یه صحبتی کرد، رهبر انصار حزب الله یمن، که ما موشک‌های 6000 کیلومتری هم داریم. اینها همه بلوف‌های سیاسی هست. جمهوری اسلامی این توانمندی رو حقیقتا نداره. ولی یه نکته که وجود داره اینه که چرا جمهوری اسلامی تهدیدها رو یا پاسخ تهدیدها رو در برون مرز در واقع بیشتر تبلیغ میکنه، به دلیل اینکه نکته‌ای که من در عرایض قبلیم به خوشبینی خامنه‌ای اشاره کردم، دلیلش اینه که خامنه‌ای از اون بحران‌های داخلی که از اون نگران بود و بحث اعتراضات داخلی رو مطرح کرد خیلی برجسته در مراسم نماز عید فطرش، میخوام اینو عرض بکنم که کاملا خودش متوجه هست که دستور ارتقاء برد موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی در واقع جدیداً صادر شده و به هیچ عنوان جمهوری اسلامی حتی از موشک‌های نودونگی که از کره شمالی گرفته بود یا از چینی‌ها در واقع همکاری‌هایی رو در سال تقریباً 2003-2004 انجام داده بودن، نتونسته هنوز به اون حد ارتقا بده. پس بنابراین اینها یه سری بلوف‌های سیاسی است و تلاش میکنه که خامنه‌ای تلاش میکنه که اون هژمونی سپاه یا تهدید افزایی سپاه در خارج از کشور رو گره بزنه به تعیین اهدافی که جمهوری اسلامی میتونه به راحتی بزنه. ولی در هر صورت اینو نهایتاً عرض بکنم که نه، دارای چنین توانمندی نیست و اینها همه بلوف‌های تبلیغاتی است. آقای شهید ثالث کوتاه اگر بفرمایید، با تمام این زوایایی که مطرح شد فکر میکنید در آستانه جنگیم؟ به نظر من همونجور که خلاصه هر آدمی که منطقی فکر بکنه به همین نتیجه میرسه، بستگی داره به این که ببینیم این مذاکرات به کجا میرسه. اون چیزی که من فکر میکنم این هست که آقای ترامپ مسئله نیابتی که ایران میگه بریم با خودشون، جمهوری اسلامی میگه بریم با خودشون صحبت بکنیم، به ما ارتباطی نداره. این حرف به نظر من یه حرف مسخره‌ایه. بحث آمریکا اینه که شما کمک مالی و نظامی ندارید. بحث این که بریم با خود اینا صحبت کنیم نیست، بحث شما هستش. ولی یه مسئله‌ای که از دیروز آقای ترامپ یه سخنرانی در پایگاه هوایی ایرفورس کرد که به نظر من خیلی مهم بود. یک طرح جدیدی داد در مقابل تحریم و در مقابل حمله هوایی یا حمله نظامی و گفت در اونجا گفت اگر من ببینم تا 2 هفته دیگه کار پیش نمیره و ما به جایی نمیرسیم، میرم رو مسئله گذاشتن تعرفه های ثانویه. منظورش هم این هست چون تو جولای سال گذشتم درست همین رو توی کنوانسیون حزب جمهوری خواه تکرار کرد که من دفعه قبلی که سر کار بودم به چین گفتم اگر از ایران نفت بخریم 100% تعرفه میذارم روی اجناستون، شاید هم بیشتر. الان رفته اصلا روی این خط، کاری نداره به این که اونجا کی میخره، کی حمل میکنه، کدوم کشتی حمل میکنه و یکی اونا رو تحریم بکنه. رفته الان روی این خط با صحبتایی که با دیروز کرده، به نظر من خیلی جدید و جالب بودش که تعرفه بذاره کلا روی اجناس چین اگر اونجا خریداری بشه، که این به نظر من به کلی میتونه شکل قضیه رو عوض بکنه و یه فشار خیلی زیادی به جمهوری اسلامی از نظر درآمدهای نفتی وارد کنه و چرخشایی که ممکنه توی سیاستاشون بدن و توی عقب نشینیاشون نسبت به آمریکا.
ممنونم از هر دوی شما آقایون شهیر شهید ثالث و ابراهیم روشندل. علی خامنه‌ای در ادامه سخنرانیش همینطور تهدید کرده که در صورت وقوع اعتراضاتی در داخل واکنش نظام مثل دفعات پیش خواهد بود. اگر به فکر این باشن که در داخل کشور فتنه راه بیندازن مثل بعضی از سالهای قبل که راه انداختن، جوابشون رو خود ملت ایران خواهند داد، همچنانی که در گذشته دادند. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و علی افشاری، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن به ما پیوستن. آقای برزگر، به نظر میرسه که حتی شاید بیشتر از تهدید نظامی خارجی، علی خامنه‌ای نگران شروع اعتراضات جدیدی در داخل هست، اینطور نیست؟ با سلام به شما و آقای افشاری. بله کاملا همینطور هست. البته ما چند سال متوالی است که اگر شما به گزارش‌های کارشناسی یا گزارش‌های محرمانه‌ای که نهادهای اطلاعاتی، امنیتی و نظامی جمهوری اسلامی میدن یا در صحبت‌های مقامات مختلف میشنویم، به طور مکرر در سالهای گذشته همین هشدار رو دادند که جامعه به آستانه انفجار رسیده و هر در واقع لحظه امکان بروز اعتراضات در ابعاد وسیع وجود داره و خب دیدیم که در عمل همین اتفاق افتاده. شما در سال گذشته دیدید، درسته که به اعتراضاتی مثل جنبش مهسا یا به سال 96 یا سال 98 آبان 98 رخ نداد، ولی روزی نبود که دهها تجمع و تحسن اعتراض‌آمیز در تمام شهرهای مختلف در سراسر کشور برگزار نشه، حالا یا به دلایل معیشتی یا به دلایل دادخواهانه یا به دلایل دیگر، ولی ما به طور مکرر و مستمر شاهد اعتراضات مردم هستیم. در جریان جشن‌های نوروزی هم این تقابل به خوبی آشکار شد. فراتر از اون نکته بسیار مهمی که در واقع شکست جمهوری اسلامی به طور قطعی در اون رقم خورده، بحث حجاب اجباری است. شما می‌بینید که قانونی رو به اصطلاح قانون عفاف و حجاب رو در واقع تصویب کردن، اما اومدن گفتن که شورای امنیت ملی گفته که به صلاح نیست اجرا بشه. مسعود پزشکیان رئیس دولت گفت که ما نمیتونیم این قانون رو اجرا بکنیم و دیدید که به هر حال اون تحسن‌ها شکل گرفت و بعد با متحسنین حزب اللهی طرفدار حجاب اجباری هم در چند روز گذشته دیدیم که چه برخوردی شد و اعتصاباتی در واقع استعفایی که نمایندگان جبهه پایداری دیدن. یعنی یک اختلاف نظر عمومی وجود داره. جمهوری اسلامی میخواد این رو تحمیل بکنه اما قدرت و تواناییش رو نداره. بنابراین این وضعیت کاملا روشن هست از صحبت‌ها، از اظهار نظرها، از مطالبات بدون پاسخ مردم، حالا در کنار تنگناهای اقتصادی، فشارهای اقتصادی، بی‌ارزش‌تر شدن پول ملی و سرکوب سیاسی، شرایط رو برای یک اعتراض فراگیر و همه جانبه فراهم کرده که حالا علی خامنه‌ای اینجا در واقع در جایی که هیچ ربطی به ملت ایران نداره از ملت ایران نام میبره، سرکوب حکومتی رو به ملت ایران منتسب میکنه که خب همه میدونن معناش چیه. کسی در واقع این رو به حساب ملت ایران نمی نویسه و مشخص است که در واقع حاکمیتی داره این کاری میکنه که مخالف مردم هست. بنابراین بله این ترس کاملا وجود داره و این پیشبینی هم وجود داره. تمامی نشانه ها و شواهد حکایت از اون داره که ما به زودی باز هم شاهد اعتراضات سراسری و گسترده خواهیم بود. این که علی خامنه‌ای الان سعی میکنه که نشون بده که اراده سرکوب داره همچنان یک بحث ولی اینکه آیا توانایی سرکوب هم همچنان خواهد داشت جمهوری اسلامی یا نه بحث دیگری است. کما اینکه همونطور که عرض کردم در مورد حجاب اجباری نتونست و رسما این شکست رو پذیرفت. آقای افشاری، به نظر میرسه که خب در جبهه خارجی یک دغدغه مهم وجود داره، برنامه هسته ایران، هرچند که حالا حمایتش از گروه‌های نیابتی و فعالیت‌های منطقه‌ایش هم هست، اما در داخل چالش‌های بسیار بیشتری حکومت داره. اینطور نیست؟ یعنی از آزادی‌های مدنی مثل همین موضوع حجاب اجباری گرفته تا بحران‌های اقتصادی تا
افزایش سرسام‌آور قیمت ارز و سکه و کالاهای دیگر به نظر میسه که حکومت رو در داخل خیلی متزلزل کرده. اینطور نیست؟ بله، روند همین گونه هست. یعنی ما شاهد این هستیم که ابرچالش‌ها دارن بزرگتر و بزرگتر میشن و دولت پزشکیان برای موثق وفاق ملی هم نه تنها این روند رو کنتر نکرد بلکه حتی گسترش هم داده. منتها من نکته‌ای که میخوام بگم این که جمهوری اسلامی همیشه ملت ایران تهدید اصلیش بوده امر روشنیه و سرکوب سیستماتیک هم داره و مانیتور هم میکنن، بررسی هم میکنن که اتفاقات میخواد به کدوم سمت بره. اما صحبت‌های امروز خامنه‌ای به نظر من در ارتباط مستقیم با پاسخی بود که به تهدیدات ترامپ داد. یعنی خامنه‌ای روشن کرد که جمهوری اسلامی از این باب که ایستادگیش در برابر خواسته های ترامپ منجر به این بشه که فلاکت اقتصادی بیشتر بشه، مشکلات اقتصادی و معیشتی مردم افزایش پیدا کنه، این باعث عقب نشینی نظام نمیشه و خامنه‌ای در از آمادگی خودش رو نشون داد که حتی حاضر هستش که باز هم ریسک بکنه و به سرکوب بیشتر متوسل شه و مثل همیشه هم به دروغ اعتراضات بخواد منتسب بکنه به توطئه آمریکا. در اصل داره به لحاظ نظری پایه سرکوب‌های جدید و چه بسا استفاده بیشتر از خشونت رو گذاشت در صحبت‌های امروزش که کسی فردا نیاد بگه که خب بین خرابتر شدن وضعیت معیشتی، بین کوچک شدن سفره مردم، بین افزوده شدن به جمعیت زیر خط فقر و ایستادگی بر ماجراجویی هسته‌ای یا قدرت طلبی منطقه یا حفظ نیروهای نیابتی، تقویت و ضرباتی که خود خامنه‌ای هم گفت که الان حزب الله لبنان مجروح، سوریه مجروح و غیره، بخواد اینا رو جبران بکنه خب نمیارزه. باید اقتصاد و اولویت گذاشت، باید جام زهری رو بنوشه مثل جنگ 8 ساله با عراق. حداقل اینو اعلام کرد که فعلا چنین بنایی رو نداره و از این لحاظ باید دید که خامنه‌ای تصمیمش رو گرفته در برابر سیاست کنونی ترامپ مقاومت بکنه، هزینه هاش هم بپردازه، ریسکش رو هم قبول بکنه. اما این مخالفت مشروط هستش دیگه و منتظر هست که یک تخفیفی رو بگیرد دولت آمریکا. حالا در اون به حال بسته متفاوت و جامعی که مد نظر دولت دوم ترامپ هست بتونه این خواسته های طرفین به جایی برسه که یک توافقی انجام بشه. الان با اون خیلی فاصله دارن. ترامپ تهدید کرد، خامنه‌ای هم تهدید ترامپ رو جدی گرفت ولی اعلام که تسلیم نمیشه، اگرچه حالا احتمال جنگ رو بیشتر نمیدونه. منتهای مراتب من این چیزی رو میخواستم بگم، ببینید بیش از 2 دهه هست سایه جنگ بر سر جمهوری اسلامی به اهتزاز بوده. این امر جدیدی نیست، کم و زیاد شده، شاید الان جدی تر شده باشه. این یک مسئله است. دو، بعد از عملیاتی که هم اسرائیل و هم جمهوری اسلامی در خاک همدیگه انجام دادن، عملا رویکرد نه جنگ و نه توافق رفته کنار. جمهوری اسلامی جنگ محدود گسسته ناپیوسته رو پذیرفته. بنابراین اگر ترامپ بخواد رو خواسته های خودش ایستادگی بکنه، چه بسا خامنه‌ای هزینه اینکه برخورد محدودی بشه، حملاتی هم به مراکز هسته‌ایش بشه رو بپذیره، ولی داره اونم تهدید میکنه که فشار با آمریکا میاره. حالا ممکنه به دیگو گارسیا دستش نرسه ولی بالاخره میتونه پایگاه آمریکا تو خلیج فارس و اسرائیلی ها رو بیشتر اذیت بکنه. متحدان آمریکا رو در منطقه زورش به اونا میرسه، میتونه بالاخره با چند موشک اقتصاد امارات یا عربستان سعودی رو دچار مشکلات جدی کنه. شما چه فکر میکنید آقای برزگر؟ آیا حاضر هست ریسک قمار چنین خطر بزرگی رو به جان بخره که خیلی خوب ممکنه رویارویی نظامی هم صورت بگیره ولی احتمالاً محدود خواهد بود و به سقوط نظام منجر نمیشه؟ ببینید واقعیت همین هستش که سیاست جمهوری اسلامی به شکل سیستماتیکی مبتنی بر خرید زمان بوده و اینکه از این ستون به اون ستون فرجه. این رو بارها در موارد متعددی ما شاهد بودیم. یعنی تصمیم گیری ها تا آخرین لحظه به تعویق میفته، هرچند که هزینه اون به طور تصاعدی برای ملت ایران افزایش پیدا میکنه، چون این هزینه ها رو که جمهوری اسلامی از جیب خودش و مقامات نمیده، از حساب‌های
کشورهای سرشار شده از اختلاس و فساد که این رو نمیده. هزینه اقدامات خودش رو از جیب مردم ایران، از سفره مردم ایران، از منابع ملی ایران و از منافع ملی ایران داره تامین میکنه. بنابراین براش خیلی دغدغه‌ای نداره که تا آخرین لحظه هم صبر کنه. حالا اگر هزینه ها هم بیشتر شد چندان از نظر او که اصلا ایرادی نداره، به شرط اینکه در واقع بقای حکومت، بقای نظام به خطر نیفته. الان هم اگرچه از اون شعار نه جنگ میکنیم، نه مذاکره میکنیم، نه جنگ میشود عملا فاصله گرفته. امروز کسی که به هر حال خودش رو اینگونه معرفی میکرد که سخنان خدا بر زبان او جاری میشه و احکام قطعی در هر موردی صادر میکنه، مثلا سرکوب مجدد مردم ایران در مورد دشمن خارجی، خب با احتیاط حرف میزنه، میگه اطمینان خاطر نداریم، احتمال نمیدیم. یعنی این احتمال رو هم میده. به هر حال اونها میبینن که نقل و انتقالات در واقع نظامی رو به حضور ناوهای هواپیما برای آمریکا در منطقه و همینطور استقرار هواپیماهای B-2 در دیگو گارسیا رو میبینه و اینها در واقع صرفاً بلوف نیست. هر کدوم از این در واقع نقل و انتقالات هزینه‌های مالی زیادی داره. ترامپ به راحتی در واقع زیر بار این نوع هزینه‌ها نمیره وقتی که در داخل برای خود مردم آمریکا شعارش این است که هزینه‌ها رو کاهش بده. بنابراین یک زمانی باید این تصفیه حساب صورت بگیره. من فکر می‌کنم با توجه به مجموعه شرایطی که الان ما در اون قرار داریم، واقعا بیش از 50% 60% میشه احتمال داد که جمهوری اسلامی به سمت درگیری نظامی حرکت میکنه، با این امید که این درگیری گسترده نباشه، مخصوصا که این اطمینان خاطر رو داره که از نیروی زمینی قرار نیست استفاده بشه و با بمباران هم حکومت احتمالاً بر جای خود باقی میمونه. بنابراین همونطور که صحبت شد، خطر اصلی از طرف مردم ایران هست که در واقع دیگه تاب نیارند و در یک خیزش سراسری بنیان این حکومت رو در واقع در هم بریزن. اما اون رو هم سعی میکنه در واقع با تهدید به سرکوب و اینکه اونها رو پیوند بده به توطئه‌های خارجی مهار بکنه. این که چقدر توانایی انجام این کار رو داره، به نظر من به طور جدی زیر سوال. دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی عملاً ناتوانتر از هر زمان دیگری است، همونطور که در عرصه سیاست منطقه‌ای خودش هم ناتوانتر و ضعیفتر از هر زمان دیگری است. آقای افشاری، تقریبا زمانمون به پایان رسیده، اما همین لحظات پیش دونالد ترامپ یک توییتی کرده در این مورد. میخوام ازتون بپرسم. آقای ترامپ نوشته که تروریست‌های حوثی مورد حمایت ایران در حملات بی امان در 2 هفته گذشته نابود شدند. بسیاری از مبارزان و رهبران اونها دیگه زنده نیستن. ما هر روز و هر شب به اونها ضربه میزنیم و همینطور ادامه میده که این حملات ادامه خواهد داشت و درد واقعی هم برای حوثی‌ها و هم برای حامیان مالی آنها در ایران در راهه. همین الان هم که رویارویی نظامی مستقیم بین ایران و آمریکا صورت نگرفته، میبینیم که گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی به خصوص الان حوثی‌ها به شدت زیر آتش آمریکایی‌ها هستند. چقدر فکر می‌کنید که ممکن اتفاقاً رویارویی ایران و آمریکا اتفاقاً نیابتی باشه؟ به نیابتی که تا به الان بوده، من فکر میکنم ما کم کم داره البته نیابتی عبور میکنه، یعنی فاصله پیدا میکنه. الان دیگه نزدیک هست به رویارویی مستقیم. در مورد حوثی‌ها توجه بکنیم. حوثی‌ها شروع کردن دوباره حمله به اسرائیل. ترامپ ابتدا به ساکن عمل نکرد ولی بعداً اومده. متأسفانه ترامپ خب بزرگنمایی رو می‌بینیم. ترامپ این استفاده از قلدری و تهدید رو برای همه کشورها، برای کشورهای متعددی گفته، ولی تاکنون آن چیزی که بر زبان ترامپ میاد با آن چیزی که در واقعیت دیده میشه تفاوت داره. ترامپ حتی نتونسته پاناما رو هنوز تسلیم بکنه. ادعاهای در مورد گرینلند کرده، در مورد مکزیک، کانادا کرده، در مورد کل اروپا کرده، جنگ اوکراین کرده، پا متوقف کرد، جنگ غزه کرده، بارها گفته که نوار غزه رو به جهنم میکنه، ولی خب واقعیت ها این گونه نیست. بنابراین ما نمیدونیم که آیا ترامپ هنوز در مرحله استفاده از تهدید، یعنی فشار رو بیشتر بکنه به جمهوری اسلامیه، یا اینکه فعلا اون زورآزمایی که از یک طرف ترامپ میخواد که فروش نفت ایران رو به صفر برسونه، الان از تحریم ها به نوعی
ناامید شده، میخواد مثلا به چین تعرفه ثانویه بالا وضع بکنه. از اون به تاباوری جمهوری اسلامی چقدر است؟ این که من میگم خامنه‌ای الان داره تهدید میکنه این هستش که پی این مسئله رو ظاهرا به تنش مالیده، ممکنه محاسباتش خطا باشه ولی او داره این گونه فکر میکنه و جامعه هم تهدید میکنه که اگر موشک آمریکایی خرد بیاد تو خیابون بیرحمانه شما رو میزنن. آیا موفق میشه؟ منم مثل آقای ورزگر تهدید دارم و از اون برم اطمینان ندارم حتما مردمانی به این دلیل بیان در خیابان، ولی وضعیت یک وضعیت نامتعینی هست و متغیرهای متعددی هست و چین هم بازیگر مهمیه. خب ترامپ اگر بخواد این گونه، یعنی ترامپ یک شمشیر رو بلند کرده علیه تقریبا عمده کشورها و منابع قدرت دنیا، متحدین سابق آمریکا رو هم به چالش طلبیده. خامنه‌ای رو این چیزا حساب کرده که ممکنه کار ترامپ هم مشکل بر بخوره. به نظر من در ذهنیت خامنه‌ای اولویت اول عبور از 4 سال دوم ترامپ اگر زنده بمونه مثل 4 سال اول. دوم اینه که بتونه توافق قابل تحمل بکنه. سوم اگر نشد بپذیره تبعات جنگ محدود. ممنونم از هر دوی شما آقایون. علی افشاری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. گیلا گملیل وزیر علم و فناوری اسرائیل روز دوشنبه 11 فروردین در مصاحبه با رادیو ارتش اسرائیل از احتمال سرنگونی حکومت ایران ظرف 1 سال آینده خبر داده. به گزارش رادیو ارتش اسرائیل او در این مصاحبه گفته به مناسبت ایام عید به جای سال آینده در اورشلیم آباد میگه که سال آینده در تهران. خانم گملیل عضو حزب لیکود و کابینه سیاسی امنیتی بنیامین نتانیاهو. منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم و میر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای امیر، ایشون خیلی فعال بوده در زمینه سیاست اسرائیل در مقابل ایران، از جمله بسیار با شاهزاده رضا پهلوی نزدیک بوده، یک بار هم از او دعوت کرده. چقدر فکر می‌کنید حرفایی که او الان داره میزنه بیشتر ادبیات تحریک‌آمیز سیاسی هست یا واقعا چیزی در سر داره؟ درود به شما و آقای جاودانفر. خانم گیلا گملیل همون گونه که شما هم گفتید از سالها پیش علاقه‌مندی زیادی به برقراری روابط با مردم ایران پس از فروپاشی رژیم ایران داره. همونطور که اشاره کردید ایشون در پست وزیر اطلاعات یعنی وزیر آگاهی رسانی میهماندار شاهزاده بود. در چندین سخنرانی همین جمله سال آینده در تهران رو تکرار کرد و از جمله در مراسمی که حدود 7 ماه پیش در تل‌آویو برگزار شد و از مجسمه نیمتنه شهبانوفرح پهلوی در یک مجلس با شکوهی پرده برداری شد. همچنین ایشون با گروه‌های اپوزیسیون ایرانی در خارج از کشور در ارتباطه و چند تن از این گروه ها آمدن اسرائیل مذاکراتی صورت گرفته. خانم گملیل الان ارتقای مقام پیدا کرده در دولت آقای نتانیاهو و این اهمیت سخنان ایشون رو بیشتر میکنه، به خاطر اینکه الان ایشون نه فقط وزیر نوآوری و تکنولوژی در اسرائیل هست بلکه به عضویت کابینه محدود امنیتی نظامی هم وارد شده، پذیرفته شده و این اهمیت سخنان ایشون رو آشکار میکنه. ولی در پایان این بخش از گفتگو باید تاکید بکنم که این شعار رسمی دولت اسرائیل نیست بلکه بیان یک آرزو هست که مردم ایران هرچه زودتر به هدفها و آرمانهای خودشون برسن. در اسرائیل هم تقریبا همه سیاستمداران بر این باورند که وضع رژیم ایران اکنون بسیار بسیار متزلزله و مردم ایران زیر فشار بیشتری هستند، آمادگی بیشتری برای بپاخیزی دارند و شرایط منطقه‌ای یعنی سلب قدرت از نیابتی‌ها و شرایط بین المللی یعنی به روی کار آمدن دولت پرزیدنت ترامپ و بیانات و هشدارهای ایشون زمینه رو آماده میکنه که سال کنونی خورشیدی
سال پایان عمر رژیم ایران باشه. آقای جاودانفر، دولت اسرائیل در این که خواهان سرنگونی حکومت جمهوری اسلامی هست خیلی ابایی نداره که اون رو بیان بکنه و به خصوص در این 1-2 سال اخیر هم دیدیم از خود خانم گملیل گرفته تا نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو به نظر میرسه که رویکرد مثبت‌تری به جریان پادشاهی خواهی در بین ایرانیان دارن. به نظرتون این تصادفی هست، علایق شخصی هست، یا اسرائیل به طور کلان یک سرمایه‌گذاری ویژه‌ای روی جریان پادشاهی خواهی کرده؟ با عرض شب بخیر خدمت شما و جناب آقای امیر، تا اونجایی که من میدونم، تا اونجایی که من میبینم، همه در اسرائیل، تمام مردم اسرائیل خواهان این هستن که حکومت ولایت فقیه در ایران هر چه زودتر برکنار بشه و روابط بین اسرائیل و ایران دوباره برقرار بشه. آیا اینکه دولت اسرائیل واقعا میتونی همچین کاری بکنه، همچین قدرتی داره؟ ببینید، اگه شما بخواید یک رژیم رو برکنار بکنید، واقعا سرمایه بسیار زیادی شما احتیاج دارید. به نظر من دولت اسرائیل این سرمایه رو نداره و برای اسرائیل هدفش یه هدف محدود هستش، این هستش که جلوی اتمی شدن حکومت جمهوری اسلامی رو بگیره و اینکه بتونه نیروهای نیابتی حکومت رو در منطقه ضعیف بکنه. حالا از چه راهی؟ یا اینکه حمله کردن به گروه‌های نیابتی، یا اینکه دنبال کردن از دکترین اختاپوس، اجرا کردن دکترین 8 پای آقای نفتالی بنت که میگه که هر دفعه جمهوری اسلامی که از گروه‌های نیابتیش به اسرائیل حمله میکنه، ما باسی به اهداف خود جمهوری اسلامی در خاک ایران حمله بکنیم. در هر حال واقعا اینا به نظر میاد که از دیدگاه واقع بینی و عملگرایی اینها قدرت اسرائیل هستن. آیا اسرائیل قدرت برکنار کردن جمهوری اسلامی رو داره؟ نه، ولی به نظر میاد که دولت اسرائیل میخواد که در حال حاضر اعلام بکنه که از حکومت پهلوی، حکومت مشروطه پهلوی، به نظر من نه فقط حکومت پهلوی بلکه حکومت مشروطه پهلوی، چیزی هستش که خود آقای رضا پهلوی هم میخوان، از اون حاضر هستش که حمایت بکنه، چون این حکومتی هستش که ما میشناسیم و حکومتی هستش که هم دموکراسی میخواد برای ایران، هم روابط خوب با اسرائیل. آقای امیر، فرصت خیلی کوتاهی داریم. بالاخره یک سرمایه‌گذاری سیاسی هست دیگه، با هر کم و کیفی که حساب بکنیم و معنا داره و برای اپوزیسیون دیگر ایران هم پیام داره، اینطور نیست؟ من تصور میکنم که اسرائیل هیچ تصمیمی نگرفته که کی رهبر آینده ایران باشه و اسرائیل با همه گروه‌های اپوزیسیون در تماس هست، ولی واقعیت امر این است که در میان تمام رهبران سیاسی اپوزیسیون تنها فردی که از بیشترین محبوبیت برخوردار هست شاهزاده رضا پهلوی است و گروهی هست که از ایشون طرفداری میکنه و همچنین گروه‌های دیگری رو که حاضرن به شاهزاده بپیوندن بیشترین امید رو به وجود میاره. ولی یک اصل سیاسی مهم در سیاست خارجی اسرائیل این است که رژیم آینده، ماهیت رژیم آینده ایران رو خود مردم ایران باید تعیین بکنن و اسرائیل نباید دخالتی در این امر داشته باشه و شرایط کنونی از دیدگاه اسرائیل بسیار آماده است از هر نظر و تنها دلنگرانی اسرائیل این است که در شرایط کنونی آقای ترامپ چه مدت صبر رو کنه تا رژیم ایران رو به پای میز مذاکرات بکشونه، چه خواسته هایی رو ایشون مطرح خواهد کرد. این احتمال و نگرانی در اسرائیل وجود داره که آقای ترامپ موافقت بکنه که مثلا غنیسازی ایران ادامه داشته باشه ولی در سطح 3.67%. این نگرانی هم وجود. ممنونم از هر دوی شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه، و مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.